سلام، خیلی خوش اومدید به کانال AI بیت کد. من مصطفی فلاحی هستم، فارغ التحصیل رشته دیتا ساینس از دانشگاه خواجه نصیر. خیلی خوشحالم که این دوره آموزشی رو در خدمتتون هستم. این اولین جلسه از دوره آموزشی ما هستش و توی این جلسه قرار هستش که ابتدای مقدار راجع به خود دوره صحبت کنم و بعدش راجع به محیط‌های برنامه‌نویسی پایتون با هم دیگه صحبت کنیم. عنوان دوره آموزش پایتون از 0 تا 100 هستش و قرار هست که ما پایتون رو از سطح مقدماتی شروع کنیم و حالا تا سطح پیشرفته برسونیم. این دوره در واقع مخصوص بچه‌ها و دانشجویانی هستش که تازه ابتدای راه شروع هوش مصنوعی و دیتا ساینس و حالا علوم داده هستن و تازه میخوان این مسیر رو شروع کنن. پیش نیاز خیلی خاصی هم واسه این دوره نداریم و حالا اگر جایی هم مطلبی باشه یا پیش نیازی لازم باشه حتما توی دوره اون رو بیان خواهیم کرد. خب اولین موضوعی که معمولا حالا بچه‌ها توی همون ابتدای راه درگیرش میشن این هستش که حالا ما می‌خوایم کدنویسی کنیم، توی کدوم نرم افزار و توی کدوم محیط بیایم کدنویسی خودمون رو شروع کنیم. ببینید جواب این سوال واقعا یه جواب دقیقی واسه این وجود نداره که حالا شما مثلا VS کد رو انتخاب کنی یا حالا مثلا پایچارم یا گوگل کلاب. این کاملا بستگی به سلیقه شخصی شما داره و ببینید با کدوم محیط راحت ترید. حالا یکی میگه من مثلا با پایچارم راحت ترم، یکی میگه نه من حالا با VS کد مثلا قبلا کد زدم و با اون راحت ترم. اگه قبلا تجربیات این مدلی دارید و حالا با یه نرم افزار راحت تر هستید خب همون رو ادامه بدید. اما حالا اگر که تازه ابتدای کار هستید و تازه میخواید شروع کنید به نظرم گوگل کلاب خیلی گزینه مناسب و خوبی میتونه باشه. حالا من حالا بهتون پیشنهاد میکنم که گوگل کلاب رو انتخاب کنید. حالا یه سری دلایل هم من واسش نوشتم که حالا توی اسلاید بعد این دلایل رو با هم دیگه بررسی میکنیم. اولین دلیل و حالا مهمترین دلیلی که میگم گوگل کلاب رو انتخاب کنید این هستش که یک در واقع سیستم قوی رو به صورت رایگان در اختیار شما قرار میده. یعنی یه سیستمی که هم جی پی یو قوی داره یا کارت گرافیک قوی داره و هم سی پی یو خیلی قوی داره و دیگه شما نیاز نیست که حتما از سخت افزار سیستم خودت استفاده کنی و نیاز نیست که حالا به کلی پول هزینه کنی یه سخت افزار خیلی قوی بخری که حالا کدنویسی رو شروع کنی. پس این مهمترین مزیت گوگل کلاب این هستش که به ما یک کارت گرافیک و حالا سی پی یو رایگان قوی میده و ما میتونیم به صورت رایگان از اون استفاده کنیم. دومین دلیل حالا عدم نیاز به نصب و پیکربندی هستش که حالا واسه بچه‌هایی که اول راهن خیلی خوبه و دیگه نیاز نیست که سردرگم میشن توی حالا نصب کردن نرم افزارهای مختلف و شما کافیه که فقط یه سیستم داشته باشید که حالا به اینترنت متصل باشه و وارد سایت گوگل کلاب بشید و برنامه‌نویسیتون رو آغاز کنید. دلیل سوم حالا قابلیت به اشتراک گذاری و همکاری آسونه. این حالا واسه بعداً خیلی به درد میخوره. مثلا بعداً اگر که بخواید حالا با دوستاتون یا همکاراتون یک کاری رو شیر کنید و حالا با همدیگه مثلا روی اون کد کار کنید و اونو جلو ببرید، گوگل کلاب الان این قابلیت رو داره که اشتراک گذاری کنید و حالا به صورت ریل تایم اینو با همدیگه حالا بررسی کنید و با همدیگه کدش رو بزنید. استفاده از گوگل درایو هم حالا یکی دیگه از مزیت‌های گوگل کلاب هست. شما میتونید این دوتا رو با هم دیگه مچ کنید و در واقع از گوگل درایوتون هم توی محیط گوگل کلاب استفاده کنید و این خیلی خوبه چون یه سری فایل‌ها رو مثلا شما میتونید ذخیره کنید روی گوگل درایوتون. مثلا یک کدی زدید، حالا مثلا میخواید یک سری فایل رو فرضاً حالا استخراج کنید و ذخیره کنید، میتونید روی گوگل درایوتون خیلی راحت اونو ذخیره کنید و همیشه حالا بهش دسترسی داشته باشید. یا برعکس مثلا یه دیتا ستی دارید، اونو میتونید توی گوگل درایو داشته باشید و اونو بیاریدش توی محیط گوگل کلاب.
اینم خیلی مزیت خوبی هستش. مورد پنجم کتابخونه‌هایی هستش که از قبل در واقع روی گوگل کلاب نصب شدن. حالا تقریبا میشه گفت که اکثر کتابخونه‌هایی که خیلی مهمن و خیلی نیاز هستن، گوگل کلاب حالا از قبل اینا رو نصب کرده واسه شما و شما دیگه نیاز نیست که بری دنبال نصب کردن کتابخونه‌ها، کافیه که فقط اونا رو ایمپورت کنی و شروع کنی استفاده کردن. این هم یک مزیت خیلی خوبیه. و حالا مورد آخرم این که شما بدون اینکه حالا سخت افزار خیلی عجیب غریبی داشته باشی میتونی کدنویسی رو انجام بدی. حتی حالا واسه بحث‌های دیپ لرنینگ و بحث‌های حالا پیشرفته هم شما بدون حالا یک سخت افزار خیلی قوی میتونی کارتو در راه بندازی با گوگل کلاب، چون که یک کارت گرافیک خیلی قوی در اختیارتون میذاره. مثلا تسلا T4 رو به شما میده فرضاً توی گوگل کلاب رایگان که فکر می‌کنم 16 گیگ در واقع حافظه داره کارت گرافیکش و شما حالا الان اگر برید سرچ کنید یک کارت گرافیکی که 16 گیگ مثلا حافظه داشته باشه خیلی قیمت‌های نجومی داره و این واقعا خیلی خوبه که شما میتونید خیلی راحت بیاید از اون رایگان استفاده کنید. یه سری معایب هم داره گوگل کلاب، حالا اینا رو هم با هم دیگه بررسی کنیم. حالا اولین عیب و ایرادی که حالا میشه بهش گره و مهمترین عیبش اینه که یه مدت زمان محدودی شما میتونید ازش استفاده کنید. حالا مخصوصا وقتی که کارت گرافیکش رو فعال میکنید شما فکر کنم 3-4 ساعت بیشتر به شما در واقع زمان نمیده واسه استفاده و اینجوری نیست که دائما شما بتونید از گوگل کلاب استفاده کنید. البته که حالا شما میتونید مثلا میگم از چند تا ایمیل استفاده کنید و از چند تا گوگل کلاب استفاده کنید. حالا این ترفندی هستش که میشه این عیب رو برطرف کرد. مورد دوم اینه که شما باید به اینترنت وصل باشید دیگه، یعنی به صورت آفلاین شما نمیتونی از گوگل کلاب استفاده کنی و حالا اینجوری هم نیست که اگر قطع شد سریع مثلا اون نوتبوک شما بپره و اون کد شما از بین بره. معمولا وقتی که حالا اینترنت شما هم قطع باشه تا این نیم ساعت 40 دقیقه بازم اون گوگل کلابتون اوکیه، یعنی باز برگردید داخلش میتونید کدنویسیتون رو از همونجا ادامه بدید و اون رانش در واقع متوقف نمیشه. ولی خب اگه مثلا بیشتر باشه مثلا 2-3 ساعت بعد فرضاً برگردید دیگه 100% اون در واقع کد شما دیگه اجرا نمیشه و در واقع اون اجراش متوقف شده و شما باید از اول اجراش کنید. مورد سوم حالا محدودیت هایی هستش که در حافظه داره، حالا چه حافظه خود منظورم اون استوریجی که گوگل کلاب داره یه محدودیتی داره و شما نامحدود نیست دیگه، یعنی به مقدار مشخصی میتونی مثلا دیتا داخل اون بریزی و حالا کارت گرافیکش هم که باز محدودیت داره و اون هم فکر کنم T4 16 گیگه. پس یه محدودیت های این مدلی ما توی گوگل کلاب داریم، ولی خب اینا خیلی اذیت کننده نیستن واقعیت و میشه اینا رو در واقع باشون کنار اومد و یه جورایی اینا رو برطرف کرد. خب بریم وارد خود محیط گوگل کلاب بشیم و ما حالا این دوره آموزشی رو بر پایه اون گوگل کلاب در نظر گرفتیم و کلا با گوگل کلاب کدامون رو میزنیم. خب برای ورود به محیط گوگل کلاب کافیه که من بیام و کلمه کلاب رو سرچ کنم و همون سایت اولی که نمایش داده میشه یعنی collab.research.google.com رو روش کلیک کنم. بعد حالا وارد این سایت گوگل کلاب میشه و حالا باید روی نیو نوتبوک کلیک کنیم تا در واقع یه دونه نوتبوک جدید برای ما ایجاد کنه. خب حالا وارد این محیط میشیم و اینجا میتونیم کدهامون رو در واقع توی این سلول بیایم بنویسیم و با زدن روی این دکمه ران بیایم و اون رو اجرا کنیم. حالا خودش هم توضیح داده گفته که با در واقع دکمه‌های ترکیبی کنترل و اینتر هم میتونید همین کار رو انجام بدید.
خب من ابتدا روی کانکت کلیک میکنم تا در واقع به اون محیط پایتون در واقع وصل بشم. حالا پایتون نسخه 3 هم هستش. حالا توی گوگل کلاب شما به آر هم میتونید دسترسی داشته باشید و در واقع کدهای آر رو هم میتونید بیایید و اینجا بنویسید. حالا جلوتر اینو توضیح میدم. خب الان وصل شد به در واقع پایتون 3 و من میتونم بیام اینجا در واقع کدهام رو توی این سلول بنویسم و اجرا کنم. خب به عنوان نمونه من حالا همون هلو ورد معروف رو که در ابتدای کار هم می‌نویسن میخوام بنویسم. پس پرینت میکنم هلو ورد رو. خب از کنترل اینتر استفاده میکنم تا کدام اجرا بشه و میبینیم که حالا این عبارت هلو ورد رو برای ما پرینت گرفت. خب شما اگر که بخواید یک سلول جدید ایجاد کنید باید بیایید حالا یا این پایین یا حالا اگه میخواید بالاش ایجاد بشه بیایید این بالا و اگر که میخواید یک سلول کد ایجاد کنید که حالا روی این کد کلیک میکنید و اگرم قصد دارید که حالا یک در واقع سلول تکست ایجاد کنید و یه متنی رو بنویسید از این تکست استفاده کنید. مثلا من میخوام یک در واقع سلول کد دیگه ایجاد کنم و یه متغیر تعریف کنم. فرضاً آ مساویه با 5 و حالا میخوام به من بگه که حالا آ چنده. خب ببینید که حالا آ رو به ما همون 5 رو در واقع برگردون و نشون داد. خب حالا یه مقدارم راجع به اون تکست ها صحبت کنیم. فرض کنید من میخوام بیام اینجا مثلا میگم یه چیزی بنویسم. فرضاً this is my first code. خب میبینیم که الان حالا اینجا واسه ما مثلا این عبارتی که نوشتیم نمایش داده شد. حالا شما میتونید مثلا میگم سرفصل های مختلف بیایید تعریف کنید. مثلا من میخوام این قسمت یه دونه فصل داشته باشه به اسم مثلا مای کد. ببینید برای اینکه این در واقع این متن شما به یک سرفصل تبدیل بشه باید از هشتگ استفاده کنید. یه هشتگ در واقع پشتش میذارید و به این صورت در اینجا هم یه پیشنمایش از اون چیزی که در واقع نوشتید رو بهتون نشون میده. خب می‌بینیم که الان ما یه فصلی داریم به اسم مای کد و حالا یه نوشته‌ای هم این زیرش هست. حالا اگر که بخواید برای این فصل مثلا 2 تا زیربخش 3 تا زیربخش حالا هر چند تا زیربخش اضافه کنید چیکار میکنید؟ ببینید فرض کنید من میخوام اینجا بیام یه زیربخش واسه این مای کد در واقع اضافه کنم. اون فصل رو که میخواستیم بنویسیم خب یه دونه هشتگ زدیم ولی این چون زیربخش اونه باید 2 تا هشتگ بخوره و مثلا فرض کنید میخوام اینو بذارم مثلا سکشن 1. خب الان میبینیم که حالا سکشن 1 در واقع یک زیربخشی از این مای کد هست و مثلا یه بخش دیگه هم حالا این پایین مثلا تعریف کنم به اسم سکشن 2. خب 2 تا هشتگ میذارم که در واقع زیربخش اون مای کد بشه. اینو مثلا اسمشو میذارم سکشن 2 بخش 2. خب حالا یه قابلیت جالبی که پایتون در واقع گوگل کلاب داره اینه که شما فهرست این در واقع کدها و مطالبتون رو میتونید در واقع اینجا ببینید. اگه من روی این کلیک کنم روی این قسمت میبینید تیبل آف کانتنتس رو بهم نشون میده. میگه که شما یه مای کد داری که حالا 2 تا زیربخش داری. یه دونه مثلا سکشن 1 یه دونه سکشن 2. پس اینجوری میتونیم فهرست در واقع کدهامون هم ببینیم. خب حالا بیایم یه مقدار بیشتر راجع به این متن صحبت کنیم. ببینید شما مثلا میتونید بیاید متن رو مثلا بولد کنید. فرضاً من میخوام این قسمت کد رو بولد کنم. خب روی این بولد کلیک میکنید و بولد میشه. همون قابلیت هایی که توی ورد و سایر نرم افزارها دارید. میتونید مثلا یه جای رو ایتالیک کنید. فرضاً من این فرست رو میزنم و ایتالیکش میکنم. اگه روی این کلیک کنید این گزینه 4م در واقع میتونید بیاید به شکل کد یه چیزی رو نمایش بدید. مثلا خودش یه مثالی زده حالا روش کلیک کنید میاره. الان ببینید این متنی که اینجا نوشته رو اگه دقت کنید ببینید بذارید من اینجا نشون بدم. ببینید حالت در واقع کد اینجا اینو نشون میده و اگر دقت کنید فرمتش با اون قبلی‌ها فرق میکنه.
این گزینه در واقع پنجم میاد و یه لینک رو در واقع حالا مثلا به یه کلمه یا به یه بخشی وصل میکنه. فرضاً من میخوام این کد در واقع یه لینک هم داشته باشه. مثلا وقتی روش کلیک کردیم فرضاً بره تو سایت گوگل. خب الان اگر اینجا اینو ببینید، حالا من اینو بزنم که ربات نیستم. الان اگر روی این کد در واقع من بیام کلیک کنم، خب وارد سایت گوگل میشه. خب بعد شما میتونید تصویر هم حالا اضافه کنید. فرض کنید حالا من بیام اینجا یه دونه جدید بسازم. فرض کنید میخوام اینجا بیام یه تصویر مثلا وارد کنم. فرض همین لوگوی AI بیت کد رو میخوام به عنوان تصویر اینجا داشته باشم. خب میبینید که یه تصویر برای من اینجا ایجاد شد. یا مثلا کارهای دیگه‌ای که میتونید کنید، حالا این میتونید یه متن رو به صورت نقل قول بنویسید، یا میتونید در واقع لیست‌های مختلف بسازید. حالا بذارید من بیام پایین. فرض کنید میخوام یه دونه لیست حالا اعداد داشته باشد که حالا به صورت شماره خورده باشه. ببین روی این که کلیک کنید میتونید بیاید در واقع یه لیست داشته باشید. تفاوتش حالا با این یکی مشخصه دیگه، این شماره میزنه ولی این حالت یه گلوله اینجا نمایش میده. با این گزینه میتونید حالا خط بکشید. مثلا من میخوام بین این دوتا لیست یه خط هم بکشم. خب اینو میزنم، یه خط در واقع افقی اینجا ایجاد میشه. این گزینه برای حالا کدای لتک هستش، خیلی کاری باش نداریم. این یکی هم که مشخصه میاد در واقع ایموجی واسه ما اضافه میکنه. فرض کنید من میخوام اینجا بعد این مای کد یه دونه حالا ایموجی هم داشته باشم. فرضاً مثلا میخوام یه دونه ایموجی، حالا مثلا این ایموجی رو داشته باشم. خب میبینیم که یه دونه ایموجی هم در واقع ایجاد شد. این گزینه آخرم که فقط نحوه نمایش در واقع این اینجا رو به ما نشون میده که اینجا نمایش داده بشه، این پیش نمایش، یا بره پایین. الان ببینید اومد پایین. خیلی چیز مهمی نیست، همین بغل بذارید نمایش داده بشه. خب این قسمت تکست در واقع گوگل کلاب بود که حالا فهمیدیم که چطوری میشه باش کار کرد. بریم سراغ حالا کدها. توی توضیحات من گفتم که کتابخونه ها حالا از قبل اینجا نصب شدن و شما نیاز نیست که اونا رو نصب کنید. ببین مثلا من میخوام از نامپای استفاده کنم، کافیه که بنویسم import نامپای و وقتی اینو اجرا کنید ببینید که حالا نامپای واسه شما ایمپورت شد. البته که بعضی از کتابخونه ها خیلی کم، درصد کمی از کتابخونه ها اینجا نیستن و شما اول باید اونا رو نصب کنید و بعد ایمپورت کنید. مثلا توی پایان نامه خودم یک کتابخونه بود حالا به اسم پایکوکو اول کپ. این کتابخونه حالا مربوط به یه سری معیارها بود، مثل معیار رژ و بلو و اینا، کاری باش نداریم. این کتابخونه رو به صورت پیش‌فرض ما حالا توی در واقع گوگل کلاب نداریم و ابتدا باید نصبش کنیم و بعد بیایم ایمپورتش کنیم. میگم تعداد خیلی کمی از در واقع کتابخونه و لایبرری ها هستن که اینجا نصب نشدن. واسه نصبم حالا اولی علامت تعجب میذارم چون حالا این یه دستور لینوکسی هستش و بعد می‌نویسم پیپ اینستال، حالا اسم کتابخونه رو می‌نویسم که حالا پایکوکو اول کپ هست. خب اینو ابتدا نصبش میکنیم. خب میبینید که حالا با موفقیت نصب شد. حالا میتونم برم ایمپورتش کنم و اگر اینو اجرا کنیم میبینیم که با موفقیت ایمپورت شد. اما خب میگم اکثر کتابخونه‌ها مثل همین نامپای، مثل پانداس و حالا بقیه کتابخونه‌ها هستن و شما خیلی ساده میتونید اینجا ایمپورتشون کنید و نیازی به نصب شدن نداره. خب بیایم یه مقدار حالا راجع به این محیطش صحبت کنیم. ببین اینجا به شما یک در واقع این چیزایی رو نمایش میده. ببینید اگر روی این کلیک کنید در واقع به شما میگه که چقدر از رمتون رو استفاده کردید و چقدر از اون در واقع دیسک یا حالا حافظه‌ای که در اختیارتون گذاشته رو استفاده کردید. حالا مثلا من اینجا 1
از رم استفاده کردم و حالا 32 گیگ از 107 گیگ حافظه که البته اینا خود فایل‌های سیستمی هستن و من چیزی استفاده نکردم. و اینجا هم یه چیز خیلی مهم اینه که به شما میگه حدوداً چند ساعت دیگه این در واقع گوگل کلاب برای شما فعال هستش و بعد از اون دیگه حالا اون در واقع غیر فعال میشه و شما باید از اول وصل بشید. و توی نسخه سی پی یو می‌بینیم که یه عدد خیلی زیادی رو به ما نشون میده، حالا 111 ساعت رو نشون داده، ولی اینو اگر ببریم روی حالت جی پی یو می‌بینیم که این رقم خیلی کمتر میشه، یه چیزی حدود 3-4 ساعت میشه. پس اینم از این قسمت. خب بیایم این سمت، این اولیو که گفتم میاد فهرست رو در واقع به ما نشون میده. این دومی حالا خیلی چیز مهمی نیست، میتونید حالا یه کلمه ای رو پیدا کنید و با چیز دیگه جایگزین کنید. اینجا هم که متغیرهای ما نمایش داده میشن، مثلا من A رو اگه یادتون باشه نوشتم 5، حالا اینجا مثلا اون نشون داده و میگه تایپش هم از نوع حالا اینتیجر هستش. اینجا هم که میتونید کلیداتون رو ذخیره کنید، خیلی مهم نیست. اما این قسمت پایین یه جورای حالت فایل منیجر شماست و خیلی اهمیت داره. اینجا در واقع شما فایل هاتون رو میریزید و اگر حالا دیتا ستی دارید، چیز دارید، اینجا در واقع قرار میدید. حالا خودش به عنوان پیش‌فرض یه چند تا دیتا سامپل اینجا واسه شما گذاشته، مثلا ام نیست و حالا چیزای دیگه که اینم زیاد مهم نیست. و حالا اگه بخوام چیزی آپلود کنم میتونم حالا کلیک راست کنم و این گزینه آپلود رو بزنم و حالا اگر که چیزی داریم رو آپلود کنم. با زدن حالا این گزینه سومی که اینجا هست، یعنی ماونت درایو، میتونید وصل بشید به گوگل درایوتون و حالا از گوگل درایوتون هم اینجا استفاده کنید. ببینید اگر من روی این کلیک کنم، حالا اجازه میخواد که در واقع وصل بشه. کانکت رو که بزنید یکم طول میکشه، بعد دیگه گوگل درایو شما هم اینجا نمایش داده میشه. خب الان میبینیم که گوگل درایو ما هم اینجا هست و حالا میتونیم از اون هم بیایم و استفاده کنیم. خب حالا فرض کنید که من مثلا میخوام یه چیزی رو دانلود کنم و حالا مثلا توی این فایل منیجر هم داشته باشم. حالا من به عنوان نمونه یه دونه در واقع یه سری تصویر که حالا به عنوان دیتا ست هست میخوام دانلود کنم و اینجا به شما نشون بدم. یه دیتا ست وجود داره به اسم حالا کوکو دیتا ست که حالا یه دیتا ست خیلی معروفه توی حالا بحث های دیتکشن، سگمنتیشن و حالا کپشنینگ و اینا. میخوام اون رو بیام یه قسمتش رو دانلود کنم. حالا وارد سایت کوکو دیتا ست شدم، قسمت دانلود، و حالا مثلا این قسمتش که کمتره، این بخشش که حالا حجمش کمه 1 گیگه، اینو دانلود میکنم. واسه دانلودش میخوام لینکش رو اینجا کپی کنم و اینجا توی گوگل کلاب هم در واقع دانلودش کنم. خب یک کد جدید میسازم، یه سلول جدید میسازم برای دانلود. حالا ما یه دستوری داریم که حالا اینم از دستورات لینوکسیمون هستش به اسم wget که شما وقتی اینو بنویسی، بعد لینک مورد نظرت رو وقتی وارد کنی و اینو ران بزنی، شروع میکنه به دانلود کردن. حالا سرعتش هم خیلی بالاست، اگه دقت کنید 95 مگ بر ثانیه هستش و حالا دانلود شد. حالا میبینید که 700 مگ هم حجمش بود و فکر کنم توی حالا 8 ثانیه دانلودش کرد، چون سرعتش خیلی بالاست و این اصلا از ربطی به اینترنت شما نداره، این کاری با اینترنت شما نداره و خود در واقع اینترنت همین گوگل کلاب و سیستم خودش هست و چیزی از حجم اینترنت شما مصرف نمیشه. خب دیدیم که خیلی سریع اومد این دیتا ست رو حالا برای ما دانلود کرد و الان توی فایل منیجر تو اینجا میتونید اینو مشاهده کنید. حالا مثلا فرمتش به صورت زیپ هستش. خب میدونیم دیگه فایل زیپ رو باید اول اکسترکت کنیم و بعد حالا ببینیم که حالا داخلش چی هست. واسه اکسترکت کردنم حالا یه دستوری داریم به اسم آنزیپ، خیلی ساده می‌نویسم و بعد آدرس این در واقع فایلمو بهش میدم. آدرسش رو از کجا بیارم؟ میتونم اینجا کپی پست بزنم و آدرس رو بهش بدم و حالا اینو اجرا کنیم. خب می‌بینیم که حالا داره یکی یکی عکس‌ها رو
واسه ما اکسترکت میکنه، ممکنه مقدار طول بکشه. خب اکسترکتش هم تموم شد. الان ببینید یک فولدر اینجا واسه من ساخته به اسم همین حالا ولیدیشن 2017 که میتونم اینجا در واقع عکسامو بیام ببینم. خب می‌بینیم کلی عکس حالا اینجا وجود داره که حالا مثلا به عنوان نمونه من یکی دوتاشو باز کنم. خب می‌بینیم که حالا عکس‌های مختلف اینجا هست که مربوط هستن به همین دیتاست کوکو. خب پس اینم از توضیح در واقع فایل منیجر و اینکه شما الان متوجه شدید که این قسمت حالا فایل منیجر به چه صورت هست و فایلاتون در واقع کجا قرار میگیرن. خب بیایم سراغ این منو بالایی. این منو رو هم یه توضیح خلاصه بدم. این منو خیلی چیز خاصی نداره، حالا خودتون میتونید بیشتر اینا رو بررسی کنید، ولی کلا خیلی چیزی نداره. مثلا حالا میتونید شما بیاید یه نوتبوک جدید ایجاد کنید، یا حالا یه نوتبوکی رو باز کنید، یا اگه یه نوتبوکی روی کامپیوترتون دارید اونو بیایید حالا آپلودش کنید و اجراش کنید، یا حالا سیو کنید اینو روی درایو یا روی گیت هابتون، یا حالا خود اینو سیوش بذارید. البته گوگل کلاب خودش هم ببینید اینجا به صورت اتوماتیک سیو میکنه، ولی حالا واسه اطمینان بیشتر میتونید از کنترل اس استفاده کنید و حالا خودتون هم سیو بزنید. این گزینه دانلود رو هم اگه بزنید اینجا میتونید در واقع بیاید یه نسخه ای از این کد هایی که نوشتید رو در واقع دانلود کنید و توی کامپیوترتون داشته باشید. حالا دیگه این قسمت ها خیلی چیزی ندارن که لازم به توضیح باشه. این قسمت ران تایم هم مهم هست. حالا اگر که این گزینه اول رو بزنید همه در واقع سلول ها رو واسه شما ران میکنه. ران بیفور میاد تا قبل اون سلولی که انتخاب کردید رو در واقع ران میکنه. اینم که در واقع هم کنترل اینتر خودمون هست. ران سلکشن فقط اون سلول هایی که انتخاب کردید رو ران میکنه و حالا دیگه گزینه‌اش خیلی چیز نیست. این گزینه حالا اینتراپت اکسکیوشن هم در واقع شما وقتی دارید یه سلولی رو اجرا میکنید و حالا میخواید همون سلول رو متوقف کنید، مثلا میگه فرض کنید که من مثلا این دانلود اینو مثلا زدم اجراشه و حالا میخوام متوقفش کنم، میام روی این گزینه کلیک میکنم و اینو در واقع متوقف میکنم. ریستارت سشن در واقع میاد و این در واقع کارهایی که انجام دادید، حالا متغیرهایی که تعریف کردید و همه اینا رو در واقع حذف میکنه و انگار که شما از اول وارد شدید، ریستارت میکنه دیگه. ولی خب این فایلایی که دانلود کردید رو از بین نمیبره. اما گزینه بعدی که حالا دیسکانکت اند دیلیت ران تایم هستش، این گزینه علاوه بر این که کلا این متغیرها و چیزایی که ایمپورت کردید و حالا اینا رو حذف میکنه، کل این فایل منیجرتون هم هر چی دانلود کرده باشید اونا رو هم کلا پاک میکنه و انگار از اول کلا وارد شدید. خب حالا من اینو هم بهتون نشون بدم. مثلا میگم ما متغیر A رو حالا بالاتر تعریف کردیم 5. الان من بزنم میبینید که حالا A 5. حالا اگر که بیام ریستارت کنم، این سشن رو در واقع ریستارت کنم و دوباره این رو در واقع اجرا کنم، بذارید حالا ریستارت بشه. خب اگه دوباره اینو اجرا کنم میبینید که میگه که اصلا A تعریف نشده. پس ریستارت هم کاربردش اینه. گزینه خیلی مهمی که هست این change runtime type هستش که شما میتونید از طریق این گزینه حالا دسترسی پیدا کنید به GPU و حالا کارت گرافیک که حالا T4 رو توی نسخه رایگان به شما میده و اگر که من روی این کلیک کنم میتونم که در واقع بیام و ران تایمم رو عوض کنم. دقت کنید وقتی ران تایمتون رو میبرید روی GPU و کارت گرافیک رو فعال میکنید، کل کدها و چیزایی که تا الان اجرا کردید و حالا فایلایی که دانلود کردید و اینا همه از بین میره دیگه، انگار از اول در واقع شروع کردید. چون خب روی اوکی کلیک میکنم و سیو رو میزنم و الان
در واقع جی پی یو برای من فعال میشه. این از اول کلا کانکت میشه و یه جی پی یو در اختیار من میذاره. اینجا هم ببینید فایلامون هم حتی کلا از بین رفت دیگه. هر چی دانلود کرده بودم و حالا اکسترکت کرده بودم همه حذف شدن. خب الان وصل شدم. ببینید اینجا هم خودش نوشته که ما به T4 وصل شدیم. ببینید در اینجا مقدار استفاده از جی پی یو رو هم در واقع برای شما آورده که حالا 15 گیگ کل فضاشه و حالا ما چیزی در واقع استفاده نکردیم. خب چیز دیگه ای که هست، حالا شما اگر که حالا بخواید بدونید که چقدر از این جی پی یو استفاده کردید و حالا جی پی یو چیه، یه روشش اینه که حالا روی این کلیک کنید که حالا به شما میگه جی پی یوتون حالا چقدرش رو استفاده کردید. یه روش دیگه هم اینه که این کدی که حالا میگم رو بنویسید NVIDIA-SMI. این رو اگر حالا ران کنید یک در واقع کادری واسه شما باز میشه که دقیقاً میگه حالا درایور این جی پی یو چی هست، ورژن کوداش چیه و حالا مدلش چی هستش. ببین اینجا نوشته تسلا T4 و چقدر حالا به شما در واقع حافظه داده که حالا 15 گیگ هستش، 15-16 گیگ در واقع حافظه به ما میده T4 و حالا چقدرش رو استفاده کردید. خب این یه سری حالا توضیحات کلی بود درباره محیط گوگل کلاب. امیدوارم که توضیحات مفید واقع شده باشه و استفاده لازم رو برده باشید. اگر هر جا سوالی یا نکته‌ای مد نظرتون هست که حالا بهش اشاره نشده، خیلی خوشحال میشم توی کامنت ها حالا بپرسید و حتما پاسخ خواهم داد. خیلی ممنونم که تا آخر ویدیو همراه ما بودید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.